امشب در 24 علی خامنه‌ای میگه ترامپ به همین خیال باشه که صنعت هسته ایران رو نابود کرده. اما اصلا شما چه کاره هستید که اگر یک کشوری صنعت هسته‌ای داره شما دخالت کنید بگید باید و نباید؟ رهبر جمهوری اسلامی میگه اگر لازم باشه ایران دوباره از موشک‌هاش استفاده میکنه. تهدید مجدد تهران از سوی لندن، برلین و پاریس. 3 کشور اروپایی میگن در صورت عدم همکاری پرونده هسته ایران رو به شورای امنیت میبرن. و هشدارهای تازه درباره تلاش‌های اخیر ایران برای احیای جبهه مقاومت. اسرائیل هیوم میگه تهران به سرعت به دنبال بازسازی قدرت بازدارندگیشه. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. رهبر جمهوری اسلامی در واکنش به صحبت‌های دیروز دونالد ترامپ با سخیف خواندن شخصیت رئیس جمهوری آمریکا گفته ترامپ به همین خیال باشه که صنعت هسته ایران رو از بین برده. علی خامنه‌ای گفته اسرائیل در جنگ 12 روزه طوری به گفته او سیلی خورده که باور نمی‌کرد و برای روحیه گرفتن به طرف آمریکا رفت. خامنه‌ای در این حال گفته توافق مورد نظر ترامپ معامله نیست بلکه زورگوییه و به گفته او ملت ایران این زورگویی رو قبول نداره. میگه من اهل معامله‌ام، میخوام معامله کنم، با ایران معامله کنیم. معامله ای که با زورگویی نتیجه او از پیش معلوم باشه معامله نیست، تحمیل به ملت ایران زیر بار تحمیل نخواهد رفت. افتخار میکنه که صنعت هسته‌ای ایران رو بمباران کردیم و از بین بردیم. خب خیلی خوب، همین خیال باشه. صحبت‌های امروز خامنه‌ای در حالی که همزمان گزارش شده 3 کشور اروپایی تهدید کردند که پرونده ایران رو به زودی به شورای امنیت سازمان ملل ارجاع بدن. لارنس نورمن خبرنگار وال استریت ژورنال در پستی در اکس نوشته کشورهای اروپایی گفتند در صورت عدم همکاری جمهوری اسلامی در موضوع هسته‌ای پرونده ایران رو به شورای امنیت می‌فرستند. خبرنگارمون سمیرا قرایی از استودیو دیگر ما در واشنگتن به ما پیوسته. سمیرا، بعد از مدت‌ها دوباره رهبر جمهوری اسلامی ظاهر شده، به سخنان رئیس جمهوری آمریکا واکنش نشون داده و به نظر میرسه که در دست کم از منظر او بر همان پاشنه میچرخه. همینطوره، ظاهر هم شده. درست میگی فرداد، اطلاع رسانی نشده بود پیشتر این جلسه‌ای که با ورزشکاران داشت آقای خامنه‌ای و در این فضای امنیتی بنا به دلایل امنیتی این رو اطلاع رسانی نکرده بودن. در این فضا مجددا اون خط و نشان همیشگی رو برای ترامپ کشیده، حرف تازه‌ای نزده. این بحث تحمیل کردن که میگه آقای ترامپ میخواد اینها رو بر ما تحمیل بکنه، این رو قبل‌تر اسمش رو گذاشته بود دیکته میخوان بکنند که ما چه بکنیم، یا اینکه ترامپ فکر میکنه که برنامه هسته ما رو از بین برده. این یک خیال باطل هست. این گونه نیست. برنامه هسته جمهوری اسلامی یک برنامه دانش بنیان هست و به همین خاطر قابل از بین بردن نیست. اینها صحبتایی که کرده. از طرف دیگه باز هم از سمت آقای ترامپ این بحث ابر تیر و تار رو داریم. پیشتر در همون داستان‌های شرم الشیخ که داشت پیش می اومد، آقای ترامپ اولین بار اونجا این عبارات رو به کار برد. گفتش که جمهوری اسلامی و برنامه هسته‌ایش که ابر تاریکی بود افتاده بود روی سر خاورمیانه و من اگر نزده بودم برنامه هسته جمهوری اسلامی رو، فوردو و نتنز و اصفهان رو، این ابر سیاه اجازه نمیداد که من الان در خاورمیانه صلح بکنم. حالا امروز باز چنین حرفی رو زده، باز اشاره کرده و گفته که ابر سیاه جمهوری اسلامی محو شده. یعنی هم علی خامنه‌ای داره میگه که زی خیال باطل، هیچ کاری شما نتونستید بکنید، میخواید دیکته بکنیم، ما قبول نمی‌کنیم. از این طرف هم ترامپ میگه که ما زدیم، تمام شد، نابود کردیم و تمام شده است و صلح هم در خاورمیانه برگشت. الان در چنین وضعیتی داریم به سر میبریم که دو رهبر در واقع دارن این صحبت‌ها رو انجام میدن. اما در رابطه با برنامه موشکی هم علی خامنه‌ای صحبت مهمی رو انجام داده. بریم بخشی از اون رو بشنویم، فرداد برمیگردیم. این موشک رو جوان‌های ایرانی ساختن. این رو ما از جایی نخریدیم. این رو ما از جایی کرایه نکردیم. این ساخت جوان ایرانیه. این شناسنامه جوان ایرانیه.
فرداد 38-40 ساله که علی خامنه‌ای مایله که این جملات رو بگه. از اواسط جنگ ایران و عراق آقای خامنه‌ای دنبال این بود که یک برنامه موشکی داشته باشه ایران که تولید خودشون باشه، موشک رو از کسی نگیرند، نخوان که بخرند اون دانش و صنعت موشکی که متعلق به یک کشور دیگه است. الان داره روی همین باز تاکید میکنه و بحث این که میگه ما تونستیم شهرهای اسرائیل رو خاکستر بکنیم و باز هم این رو ازش استفاده خواهیم کرد. اینها باز صحبت‌های مهمیه و در کنار مباحث هسته‌ای وقتی پیش میاد میبینیم که از تنش‌ها چیزی کم نشده، حداقل از سمت جمهوری اسلامی، ولی باز بحث هسته‌ای به نوع دیگری الان خبرسازه و ممکنه که تبعات سنگین‌تری در ماه‌های آینده برای جمهوری اسلامی داشته باشه. اون هم اینجاست که صحبت‌های علی لاریجانی رو اگر نگاه بکنیم راجع به آژانس و راجع به توافق هسته‌ای، راجع به بازرسی‌هایی که جمهوری اسلامی موظفه به آژانس اجازه بده که انجام بدن، موظفه به خاطر اینکه جمهوری اسلامی تصمیم گرفت که از NPT خارج نشه. اگر خارج نشده پس باید به آژانس اجازه بازرسی رو بده. این اتفاقا نیفتاده. گروسی دسترسی نداره، بازرس آژانس دسترسی نداره، پس گزارشی الان در کار نیست. آژانس باید گزارش‌های فصلی تهیه بکنه. در این فضاست که علی لاریجانی میگه که اگر تصمیم دارن که بازرسی انجام بدن، شکل و شکلش رو بیان به ما پیشنهاد بدن، ما تصمیم میگیریم. گزارش های گروسی هم تاثیرگذاری نداره، به نوعی داره کلیت آنچه که آژانس انجام میده، وظیفه آژانس که ارائه این گزارش های فصلی رو داره آقای لاریجانی زیر سوال میبره. اینجاست که ما داریم از لارنس نورمن خبرنگار وال استریت ژورنال میشنویم که اگر که از سمت ایران چنین موضعی رو داریم میگیریم، از سمت اروپایی چنین خبری نیست. اینها برنامه هسته جمهوری اسلامی رو رها نکردند. اگر گزارش تهیه نشه، اگر بازرسان نتونن برن بازرسی بکنند، اینها به دنبال قطعنامه‌ای که در ماه ژوئن آمد، قطعنامه عدم پایبندی جمهوری اسلامی، این رو باز به شورای امنیت سازمان ملل متحد خواهند برد. 12 ماه از ماه ژوئن فرصت دارن، ولی الان به نظر میاد که حتی ممکنه که به زودی 10-12 روز دیگه فردا دست به این کار بزنند که باز وارد یک مرحله واقعا ناشناخته میشیم که هیچ کدوم اینها پیشتر اتفاق نیفتاده. ممنونم از تو همکارم سمیرا قرایی از استودیوی دیگر ما در واشنگتن. با افزایش مجدد تنش‌های دیپلماتیک، مقامات ارشد نظامی جمهوری اسلامی میگن برای هر گونه حمله به ایران آمادگی کامل دارن. عبدالرحیم موسوی رئیس ستاد کل نیروهای مسلح گفته نیروهای جمهوری اسلامی جنگ طلب نیستن، اما آماده‌اند و به گفته اونها واکنش ایران این بار کاملا متفاوت خواهد بود. همزمان علی فدوی جانشین فرمانده کل سپاه هم گفته اسرائیل در جنگ 12 روزه به دنبال نابودی نظام بود، اما به گفته او تو دهنی محکمی خورد و همه جهان باخبر شد. بهنام طالبلو مدیر ارشد برنامه ایران در بنیاد دفاع از دموکراسی ها از واشنگتن با ما. آقای طالبلو، چطور ترجمه می‌کنی سیگنال هایی که از تهران داریم میشنویم، چه مقامات سپاه پاسداران چه الان خود رهبر جمهوری اسلامی؟ به نظر یک آرامش خاطری داره که شاید دوباره جنگ نمیشه یا اگر جنگ بشه میتونن دوام بیارن. این از کجا نشأت میگیره؟ ممنونم از دعوتت فرداد خان. ببینید این سیاستی که دولت مردان جمهوری اسلامی به خصوص نظامیا و در تیررأس اون سیستم خود آقای خامنه‌ای باش راحت هستن یا راضی هستن اونه و اینه که مثلا اون سیاست نجنگ نه صلحی که از 2018-19 ارائه کرده بودن، حالا میگه دولت دونالد ترامپ داره اون سیاست یا اون فضا رو تحمیل میکنه. در اون سیاست و در اون فضا کاملا الان دولت مردان و اون نظامیایی که شما فرمودین آلوده هستن و در اون وسط شنا میکنن و مانور میدن و حرفاشون در کوتاه مدت جنبه بسیار داخلی داره، یعنی استفاده یا مصرف داخلی داره، مخصوصا واسه به اصطلاح ارزشی‌ها که از جنگ 12 روزه که سره، ولی از حملات آوریل و اکتبر و قدرت دفاعی اسرائیل و آمریکا پس اون حمله آوریل و اکتبر 2024 بسیار ناراحت هستند. بنابراین در کوتاه مدت این حرفا مانور دادن در چارچوب اون سیاست یا فلسفه نه جنگ نه صلح هست و استفاده داخلی داره. ولی در میان مدت شکی هم نیست که یه سیگنال هم هست که اون آرمانگرایی که دولت جمهوری اسلامی داره و اون انقلابگرایی و اون اسلامگرایی که داشت که کما که واسه 3 یا 4 هفته بعد از جنگ 12 روزه یه خورده کم رنگ شده، دوباره پررنگ شده و این هم یه سیگنال به دولت‌های غرب که نمیتونن فقط بگن
محاصره بکنیم جمهوری اسلامی رو و خودش یا خود به خود اصلاح میشه یا عوض میشه. اینا آقایونی هستن با یک ایدئولوژی بسیار خطرناک و در کمترین لحظه حاضرن بازسازی کنن، بازسازی نظامی، بازسازی عقیدتی و بازسازی محور مقاومت که قبلا بهش اشاره کرده بودی. ولی از طرف غرب هم به گمانم سیگنال های وجود داره که مقامات جمهوری اسلامی رو بر این داشته که شاید از این بحران عبور کردن. از حرفای رئیس جمهوری آمریکا بگیرید که گفته ایران دیگه به شدت تضعیف شده و خطری آنی نیست، تا حتی سیگنالی که بنیامین نتانیاهو از طریق رئیس جمهوری روسیه ولادیمیر پوتین به تهران فرستاده. فکر نمی‌کنید همه اینها یک آرامش نسبی رو در تهران برای مقامات جمهوری اسلامی ایجاد کرده که خیلی خوب اینها توان هسته‌ای ما رو زدند، اگر ما به طور آنی به دنبال بازسازی اون توان هسته‌ای نریم و چند سالی صبر بکنیم تا شاید دست کم این دولت ترامپ از قدرت کنار بره، شاید بتونیم از این بحران با جان سالم عبور بکنیم. بستگی به دیدگاه فرد توی خود تهران داره و دیدگاه‌های مختلف جناحی که خودت و هم بینندگان گرامی از من بهتر می‌دونن. این دیدگاه‌های مختلف جناحی، کما اینکه این دیبیت‌ها یا لجن پراکنی اسم بهتریه بذاریم بین روحانی و جلیلی تو رسانه‌های خود جمهوری اسلامی الان و مخصوصا پس از جنگ 12 روزه و مخصوصا پس اسنپ بک یا اون استفاده مکانیزم ماشیه رو دیدیم، اتفاقا بیشتر رخ داده. درسته یه سری میگن ما بایستی مثلا سکوت کنیم، هر آنچه که از اون اورانیوم که یا تو اصفهان یا تو نتنز یا تو فوردو مونده اون رو بذاریم در خاک بمونه و موندن اون در خاک و نرفتن سمت اون و گهگاهی قدرت بازدارندگی رو درست کردن یا بازسازی کردن اتفاقا بقای نظام رو تامین میکنه. ولی شکی نیست که همه مخصوصا در تیررس اون نظام با این سیاست و با این راهبرد به خاطر آرمانگری و به خاطر اون عقیده و اون نیازی به صدور انقلاب و نیازی به اتفاقا در تنش بودن و سیستم جهانی و مخصوصا با آمریکا و اسرائیل، صلح کوتاه مدت و میان مدت به احتمال زیاد نخواهیم بهش رسید. وضعیت اسرائیل تقریبا در مقابل ایران به گمانم روشن هست، اما چقدر فکر می‌کنید این حرفایی رو که زدید در واشنگتن هم واقعا چنین برداشتی به خصوص در داخل دولت الان وجود داره؟ میدونی که فرداد خان، من که اتفاقا نگرانی یک چیزی بودم، نگرانی اتفاقا میشه گفت نگرانی از پیروزی واسه چندین ماه. شکی نیست که سیاست فشار حد اکثری بازگشته، ولی همونطور که میبینین صدور نفت جمهوری اسلامی متاسفانه پابرجاست. یه چیزی نزدیک 2 میلیون بشکه اگه اشتباه نکنم در ماه سپتامبر، یعنی یه رکورد زده بود. این خطرناکه، چون هر آنچه که خود دولت دونالد ترامپ فکر کنه که موفق بوده در کوتاه مدت، اتفاقا این یک سد راهی ایجاد میکنه واسه اعمال یا ادامه فشار حد اکثری در میان مدت و طولان مدت. درسته یه سری چیزا تحریم شده، درسته مثلا حوثی‌ها برگشتن تو فهرست تروریستی وزارت خارجه، درسته که 4 تا از این شبه نظامی‌های عراق بازگشتن تو اون فهرست تروریستی وزارت خارجه، و درسته که واسه اولین بار واسه 20 و اندی سال قدرت نظامی و قدرت برتر نظامی در طور علنی اسرائیل و آمریکا علیه جمهوری اسلامی رو دیدیم. ولی این آخر قضیه نیست. هر آنچه که از این نظام باقی میمونه تهدید حیاتی واسه اسرائیل خواهد بود و یک نقش بسیار معکوسی و نگران کننده‌ای در رابطه با امنیت ملی و منافع ملی آمریکا در خلیج فارس مخصوصا ایجاد خواهد کرد و اون حس پیروزی که الان در کوتاه مدت دونالد ترامپ داره شاید هم اتفاقا یک حس خطرناکی باشه واسه این دولت در میان مدت و طولان مدت. ممنونم از شما. بهنام طالبلو، مدیر ارشد برنامه ایران در بنیاد دفاع از دموکراسی از واشنگتن. در ادامه تلاش‌های دیپلماتیک برای پیشبرد طرح صلح آمریکا در غزه، نخست وزیر اسرائیل با نماینده ویژه آمریکا در امور خاورمیانه استیو ویتکاف و همینطور جارد کوشنر دیدار کرده. قرار جی دی ونس، معاون ترامپ، هم به اسرائیل سفر کنه. در همین حال بنیامین نتانیاهو ساعتی پیش در پارلمان اسرائیل هم گفت ضربات مهلکی به همه اعضای محور ایران وارد شده و در حال حاضر حماس از همه طرف محاصر است. מחר יגיע בשליחותו סגן הנשיא جی دی ونس. فردا معاون رئیس جمهوری آمریکا جی دی ونس از طرف رئیس جمهور ترامپ به اسرائیل میآید و ما با هم گفتگو خواهیم کرد. محور گفتگوها 2 موضوع اساسی است: چالش‌های امنیتی که با آن مواجه هستیم و فرصت‌های سیاسی که پیش روی ماست. ما بر چالش‌ها غلبه کرده و این فرصت‌ها را محقق خواهیم ساخت.
به لطف قدرت ما و با همکاری مداوم با رئیس جمهوری آمریکا باور دارم که توافق‌های صلح بیشتری با کشورهای منطقه به دست خواهیم آورد. ساعتی پیش هم رئیس جمهوری آمریکا در نشستی خبری مشترک با نخست وزیر استرالیا گفت اگر گروه حماس به گفته او خوب رفتار نکنه ریشه‌کن میشه. دونالد ترامپ در این حال گفت که بعید تهران به حمایت از حماس ادامه بده. بریم به کاخ سفید. همکارم آرش علایی از اونجا به ما پیوسته. آقای ترامپ آرش دوباره تاکید کرده که اگر حماس به طور عادی پایبند به توافق نباشه اونها رو سرکوب خواهند کرد. چقدر این نگرانی وجود داره که حماس پایبند به توافق نباشه و این توافق شکننده از هم بپاشه، یا فشارهای آقای ترامپ داره جواب میده؟ هر دو واقعا، هم فشارهای آقای ترامپ جواب میده، هم نگرانی وجود داره به خاطر خیلی شکننده است. دیروز هم جیدی ونس معاون اول رئیس جمهوری داشت با خبرنگارا صحبت میکرد، سعی کرد مدیریت کنه انتظاراتو. گفت انتظار نمیره همه چی یه تیک انجام بشه، هیچ عقب نشینی هم وجود نداشته باشه، به قول ایشون هیچ ستبکی از داستان وجود نداشته باشه، در واقع مجبور نشن دو گام برن جلو یه گام بیان عقب. بعضی وقتا اتفاق میفته بین این دو گروه، واضحا بین حماس گروه‌های نظامی دیگری که در اون منطقه هستند و میخوان به نوعی از زیر یوغ حماس آزاد بشن. درگیری‌هایی وجود داره، برخی از اون درگیری‌ها در خیابان‌ها دیده شده. صحنه‌های اعدام‌های خیابانی ما دیدیم که اصلا در طول از زمان 7 اکتبر به بعد ندیده بودیم. در این حال این حرکات حماس برای طرفدارانش در آمریکا خیلی واکنشی به وجود نیاورده است. ما ندیدیم یک دونه از اون گروه‌های دانشجویی یا اون گروه‌هایی که در آمریکا هستند و صبح تا شب دم از حمایت از فلسطینی‌ها و مردم غزه میزنن، بعد از این اعدام‌های خیابانی هیچ کدومشون واکنش خاصی نشون ندادن، فقط میگن بله یک آتش بسی شکننده است. رهبران حماس میگویند به خاطر آقای ترامپ اعتماد دارن که این روند ادامه پیدا کنه. همونجوری که شما گفتی استیو ویتکاف، جارد کوشنر الان در اسرائیل هستن، دارن با مقامات اسرائیلی صحبت میکنن. دفتر نخست وزیری اسرائیل تایید کرده است که ملاقات‌ها صورت گرفته است. امروز آقای ترامپ میزبان نخست وزیر استرالیا است. طبق معمول کنفرانس‌های خبری که ایشون دارد جنجالی میشود. بخش‌هایش راجع به حماس صحبت کرد. گوش کنیم به صحبت‌های امروز آقای ترامپ. بعضی کشورها وقتی جنایت‌های حماس رو دیدن با من تماس گرفتن و گفتن دوست داریم وارد عمل بشیم. علاوه بر این اگر من از اسرائیل می‌خواستم وارد عمل بشه ظرف 2 دقیقه وارد می‌شد، ولی چنین چیزی نخواستم. می‌خوایم کمی فرصت بدیم و امیدواریم که خشونت کم بشه، اما اونها آدم‌های خشنی هستند. حماس خیلی با خشونت عمل کرده، اما دیگه از طرف ایران حمایت نمیشه. در واقع دیگه واقعا حمایتی نداره. اگر حماس رفتار مناسبی نداشته باشه اونا رو نابود می‌کنیم. داستان اصلی این است که الان آقای ترامپ در موقعیتی قرار دارد که حتی احزاب دست راستی اسرائیل از ایشون انتقاد میکنن، میگوین این طرح صلح ترامپ برای اسرائیل بد است. برخی از اعضای مجلس اسرائیل از حزب لیکود گفتن ویتکاف و کوشنر اسرائیل رو دارن میبرن به دروازه‌های جهنم. تیک انداختن با آقای ویتکاف، گفتن یه معامله املاک در میامی نیست که شما اینجا بخواید انجام بدید. بحث ملت یهودی و در واقع اسرائیل در بین است. با این حال آقایان کوشنر و ویتکاف هم هنوز میگویند که حماس به تمام توافقات باید پایبند بماند. فشار میآورند به اسرائیل. در مطبوعات آمریکا هم گفته می شود که اسرائیلی‌ها خیلی خواهان این نیستند که این آتش بس ادامه پیدا کند، بیشتر مایل هستند که بروند و کار حماس رو به پایان برسانند. فردا جیدی ونس معاون رئیس جمهوری آمریکا مسافرت خواهد کرد به اسرائیل. قرار است اونجا مرحله بعدی توافق صلح ترامپ در خاورمیانه را اجرا کند. اسرائیلی‌ها میگویند تا زمانی که جسد تمام گروگان‌های کشته شده رو تحویل نگیرند به فاز دوم مرحله وارد نخواهند شد. آمریکایی‌ها میگویند حماس در حال تلاش است. حتی جارد کوشنر به نظر میومد فردا امروز نوعی از حماس داشت دفاع میکرد، به نوعی، و داشت میگفت حماس دارد همه جور تلاشی میکند که این جسد کشته شدگان رو پیدا بکند و برگرداند. بنابراین دولت ترامپ میگوید این توافق صورت گرفته است، یه قدم عقب‌تر یه قدم جلوتر ادامه پیدا خواهد کرد. آتش بس میشود پا داستان صلح، چیزی که دولت ترامپ میخواهد. اسرائیلی‌ها میگویند راضی نیستند، به حماس اعتماد نمی‌کنند و ندارند و می‌خواهند مطمئن بشوند که
حماس مراحل بعدی توافق را اجرا می‌کند و دولت آمریکا هم بخشایش میگویند کشورهای عرب قرار است چیکار بکنند. مصر و قطر و امارات متحده و عربستان اینها نیرو قول داده بودن بفرستن. امروز هم تکرار شد این داستان که تا وقتی نیروهای عربی که قرار است بیان در غزه و امنیت رو برقرار بکنن وارد نشوند، فعلا وضعیت به همین منوال باقی خواهد ماند. ممنونم از تو همکارم آرش علایی در کاخ سفید. منشه امیر، کارشناس امور خاورمیانه از اورشلیم به ما پیوسته. آقای امیر، آقایان ویتکاف و جارد کوشنر مصاحبه اخیراً داشتن با برنامه 60 دقیقه یا 60 Minutes CBS. در اون اظهاراتی کردن که شاید کم سابقه باشه اگر نگیم بی سابقه باشه. مثلا آقای ویتکاف در بخشی گفتش که ما تا اندازه احساس خیانت کردیم از سمت اسرائیلی ها. در این حال در همین مصاحبه اونها اشاره کردن که با رهبران حماس که خیلی عرف هم نیست در آمریکا دیدار مستقیمی داشتن، حتی جایی همدلی کردن در مورد اینکه هر دو فرزندشون رو از دست دادن. فرزند رهبر حماس در حمله اسرائیل به قطر کشته شد. چطور اینها داره در اسرائیل برداشت میشه در عین حالی که به نظر میرسه این توافق هم تا اندازه زیادی شکننده است؟ با توافق شروع کنم، مسلماً توافق شکننده است، به خاطر اینکه اگر میخواستن که یک توافق بسیار مستحکم و شکست ناپذیر تهیه بکنن، هفته ها، ماه ها و شاید سال ها طول میکشید. تاکتیک آقای ترامپ این بود که از یک چیز ساده تر که آماده اجرا هست شروع بکنه و بعد به مذاکرات به مراحل بعدی برسید که هر کدوم از مراحل وقتگیر خواهد بود. در مورد سیاست‌های اسرائیل و ابراز ناخرسندی نسبت به دولت آقای ترامپ که روز به روز در اسرائیل افزونتر میشه، این یک امر بدیهی و مسلمه، به خاطر اینکه منافع اسرائیل و ایالات متحده همیشه 100% با هم تطابق نداره. بنابراین طبیعی است ایالات متحده میخواهد که تا اونجایی که ممکنه از ادامه جنگ جلوگیری بکنه. در اسرائیل میگویند که مأموریت ما، هدف ما، برنامه ما هنوز کامل نشده، هنوز تونل های صدها کیلومتر، چیزی که من باور کردنش برای مشکله، صدها کیلومتر تونل هنوز وجود داره، حماس حاضر نیست اسلحه‌اش رو کنار بگذاره و غیره و غیره. اینها رو اضافه بکنیم به آنچه که در حکومت اسلامی ایران میگذره و آنچه که در نطق آقای نتانیاهو امشب به اون اشاره شد، اینها همه مراکز بحران‌هایی است که وجود داره و طبیعی است که بحث و جدل بین اسرائیل و ایالات متحده بوده، هست و خواهد بود و اختلاف نظرها خواهد بود و آقای جیدی وانس که فردا به اسرائیل میاد فرصتی هست که تمام این مسائل رو با او در میان بگذارن و به نظر من دو موضوع مهمی که در این مذاکرات مطرح خواهد شد، اول آنچه هست که در غزه میگذره، ولی از دیدگاه من مهمتر ادامه برنامه مشترک و همکاری‌های فیمابین بین اسرائیل و ایالات متحده در رابطه با حکومت اسلامی ایران هست. فکر نمی‌کنید یک مقدار دست آقای نتانیاهو بسته شده؟ در همین مصاحبه که بهش اشاره کردم آقای کوشنر داشت میگفت که اسرائیل از کنترل خارج شده بود. به خصوص به نظر میسه که حمله به قطر خیلی نقش کلیدی داشت اگر اون چیزی که در مصاحبه گفتن واقعا روی کرد دولت آمریکا بوده باشه. و الان آقای ترامپ خب خیلی سرمایه گذاری کرده روی این آتش بسی که به دست آورده. به نظر میسه که دوباره بازگشت به قبل از شرایط آتش بس برای آقای نتانیاهو هم کار راحتی نباشه. در تهران هم می‌بینیم مقامات جمهوری اسلامی از جمله رهبر این کشور چگونه در مورد توان موشکی و هسته‌ایشون صحبت میکنن. آیا فکر نمی‌کنید این آتش بس تا اندازه‌ای توان تهاجمی اسرائیل رو محدود کرده؟ مسلماً اسرائیل تلاش میکنه در عین هماهنگی و همکاری با ایالات متحده و تطبیق دادن سیاست‌ها و خواسته‌های دو کشور آنجایی که لازمه مستقل عمل بکنه و این رو ما در مورد غزه دیدیم. در مورد غزه واقعیت این است که اسرائیل بسیار ناراضی هست از اینکه آتش بس رو تحمیل کردن، بسیار راضیه که اون 20 نفر زنده رو پس گرفتن، بسیار
ممکنه راضی بشه که پیکرها هم داره تحویل داده میشه، ولی از دیدگاه اسرائیل توقف جنگ برای یک مدت طولانی مصیبت باره، به ویژه که میبینیم که سران حماس در داخل غزه مرتبا میگویند که ما اسلحه خودمون رو زمین نخواهیم گذاشت. همین تعرضی که 2 روز پیش به نیروهای اسرائیلی شد و 2 سرباز اسرائیلی جان باختن خودش هشدار دیگری است که کار در غزه از دیدگاه دولت اسرائیل ناتمام مانده، باید تمام بشه و این است که اسرائیل هم چندان خودش رو مقید و پایبند به آتش بس نمیدونه و با ایالات متحده اختلاف نظر داره. این اختلاف نظر همیشه بوده و حتی در مورد جنگ 12 روزه در ایران مسلماً اسرائیل به اقداماتی دست زد که با سیاست‌های ایالات متحده و با خواسته‌های آقای ترامپ هم نوایی نداشت، ولی اسرائیل سعی میکنه که آزادی عمل خودش رو تا اونجایی که ممکنه حفظ بکنه، به شرط آنکه ایالات متحده بیش از پیش عصبانی نشه. 2 نکته رو در سخنرانی امشب آقای نتانیاهو در کنست باید یادآوری کرد. یکی این که گفت ما تصمیم داریم که حد اکثر تسلیحات مورد نیاز رو از این پس در داخل اسرائیل تولید بکنیم، یعنی نمیخوایم که وابسته به ایالات متحده بشه و در همون حال وابسته به برخی از کشورهای اروپایی برای خرید اسلحه باشیم مثل آلمان. و نکته دیگری که گفت قاطعیت اسرائیل هست در سیاستی که نسبت به حکومت اسلامی ایران در پیش گرفته و اون حکومت رو باید به شیوه سرکوب بکنه که خطرات امنیتی علیه اسرائیل ناتمام بمونه یا متوقف بشه. به ویژه که میشنویم که روز به روز تلاش‌های حکومت ایران در لبنان در مورد حوثی‌های یمن و در جاهای دیگر برای بازگرداندن نیابتی‌ها ادامه داره. سخنان آقای علی خامنه‌ای هم امروز نشان داد که حکومت قاطعانه می‌خواهد که با اسرائیل رویارویی بکنه. شاید این نشان هراس حکومت هم باشه. ممنونم از شما. منشه امیر، کارشناس امور خاورمیانه از اورشلیم، با ما حین صحبت‌های آقای امیر تصاویر زنده هم از مرز اسرائیل و غزه رو می‌دیدید که فعلا در آرامشی نسبیه. اسرائیل هیوم با اشاره به تلاش‌های جمهوری اسلامی برای بازسازی توان نظامیش نوشته حکومت ایران قصد داره حلقه آتش پیرامون اسرائیل رو احیا کنه. این رسانه با اشاره به صحبت‌های مقامات حکومت ایران نوشته به نظر میرسه تهران در حال حاضر تمرکز اصلیش رو بر افزایش برد موشک‌های بالستیکش گذاشته. روزنامه بریتانیایی سان هم در گزارشی از قول کارشناسان اطلاعاتی اسرائیل نوشته تهران در تلاش برای مسلح کردن مجدد گروه حماس و بازسازی محور نفوذش در منطقه است. کامران متین، استاد روابط بین‌الملل در دانشگاه ساسکس از برایتون، به ما پیوسته. آقای متین، کسی ممکنه تصور بکنه بعد از اون جنگ 12 روزه ضربه‌ای که جمهوری اسلامی خورده دستکم برای مدتی فعلا در لاک دفاعی خواهد رفت؟ مقصودم از دفاع این هستش که دست به اقدامی نمیزنه که اسرائیل و آمریکا رو تحریک بکنه، ولی این گزارش‌ها چقدر به نظرتون منعکس کننده واقعیت روی زمین هست؟ آیا جمهوری اسلامی دوباره خواهد رفت به سوی بازسازی به خصوص گروه‌های نیابتیش مثل حماس و حزب الله به علاوه توان موشکی خودش؟ بله، خب در این مدت بعد از جنگ 12 روزه کاملا واضح بود که اختلافات جدی در سطوح بالای حاکمیت در مورد اینکه چه کار باید بکنن وجود داشته و این بحث‌ها ادامه داشته. ولی خب اگر کماکان فصل خطاب بودن خامنه‌ای رو فرض بگیریم در نظام جمهوری اسلامی، سخنانی که امروز خامنه‌ای ایراد کرد نشون میده که صرف نظر اینکه این اختلافات چقدر به هر حال طرفین مواضعشون به هم نزدیک شده یا نه، ولی چیزی که امروز خامنه‌ای بیان کرد حاکی از این است که خب جمهوری اسلامی عزم رو بر این گذاشته که در واقع کوتاه نیاد، عقب نکشه و
تحلیلش این هست که هر گونه عقب نشینی به خصوص اگر آشکار باشه بر اساس فرض بکنید مذاکره مستقیم با آمریکا یا قبول بعضی از این شرایطی که مطرح شده از سوی غرب، این در واقع آغاز پایان رژیم جمهوری اسلامی هست و نباید در عرصه خارجی به هیچ عنوان این ضعفی رو که به هر حال این جنگ نشون داده بگذارن که تبدیل به یک بحران داخلی سیاسی در ایران بشه. در این فاصله خب یک سری تحولاتی هم رخ داده که تقویت میکنه که شاید جمهوری اسلامی فکر میکنه که میتونه دوباره به موضع تهاجمی تر یا حداقل از موضعی حرف بزنه که ظاهرا شکست نخورده. یکیش این است که این ترافیک بین ایران، تهران و مسکو خب پرتردد بوده. اخیراً لاریجانی رفت به مسکو و پیامی از سوی خامنه‌ای به روسیه داده. رسانه‌های دو طرف میگن که توافقات استراتژیک روسیه و ایران حتی گسترش پیدا کرده و روسیه و چین در زمان بازگشت تحریم‌ها بر اساس مکانیزم ماشه خب اون رو غیرقانونی اعلام کردن و از موضع ایران که این غیرقانونی هست دفاع کردن. ایران هم الان رسما اعلام کرده که در واقع تاریخ انقضای برجام بر اساس همون زمان بعدی که اون زمان درج شده بود پایان یافته. روز شنبه مواد برجام در واقع منقضی شده از نظر ایران و ایران رسما اعلام کرده که مواد مربوط به محدودیت بر روی برنامه هسته ایران که در برجام بود هم بنا به تعریف تمام شده. یعنی اعلام میکنه که ما هر کاری به هر حال در این زمینه مایل باشیم انجام خواهیم داد و فکر میکنه که به هر حال روسیه و چین ممکن است که کمکش بکنن به هر حال به خاطر اینکه اونها بازگشت تحریم‌ها رو به رسمیت نمیشناسن. بعد مسئله موشک‌های بین قاره‌ای رو داریم که شما هم اشاره کردید و اینکه تحرکاتی مشاهده شده که در جنوب غرب سوریه هنوز هم کانال‌هایی وجود داره که جمهوری اسلامی برای انتقال سلاح به حزب الله ازش استفاده میکنه. در داخل خود لبنان حزب الله مخالف شدید این هست که خلع سلاح بشه از سوی دولت لبنان. همه اینها نشون میدن که خب جمهوری اسلامی مشغول هست که دوباره امکانات بازدارندگیش رو از نظر خودش تقویت بکنه و باید این رو بر این اساس در نظر بگیریم که اولا توافق رو با آمریکا با شرایط فعلی ناممکن میدونن و بر این اساس فکر میکنن که یک حمله مجدد از سوی اسرائیل کاملا ممکن است و باید براش آماده باشن. اینطوره واقعا؟ یعنی فکر میکنن حمله مستقیم دوباره از سمت اسرائیل ممکن هست؟ اگر هست چرا حاضرن چنین ریسکی رو بپذیرن؟ چون نگاه‌های دیگری هم وجود داره که فکر میکنن شاید این بحران رو از سر گذراندند و حالا اسرائیلی‌ها به خصوص با نگاه غیر مداخله جویانه‌ای که دولت آقای ترامپ داره شاید دوباره سراغ تهران نرن. بله خب میدونید یکی از برنده ترین نقاط استراتژی نظامی اسرائیل این است که خب قابل حدس نیست و اصل غافلگیری همیشه در تمامی جنگ‌هایی که اسرائیل درش دخیل بوده وجود داشته، منهای مسئله 7 اکتبر که برای اولین بار اونها غافلگیر شدن. در نتیجه جمهوری اسلامی نمیتونه واقعا 100% مطمئن باشه که کدوم طرف این قضیه رخ خواهد داد و واقعیت اینه که به لحاظ قانونی و دیپلماتیک هنوز دو طرف در جنگ هستن. اون آتش بسی که بعد از روز 12 شکل گرفت که هیچ جایی واقعا نه کسی امضا کرده نه متنی نوشته شده. ادعای به هر حال ایالات متحده هست و جمهوری اسلامی که اونها از ما خواستن که جنگ رو متوقف بکنیم. در نتیجه طرفین به طور تکنیکی در حالت جنگ هستن. یک سری مسائل وجود داره که ظن عدم حمله اسرائیل در آینده نزدیک رو تقویت میکنه، من جمله انتخابات در داخل اسرائیل که آقای نتانیاهو خودش آماده کرده که در شرکت بکنه و بازگرداندن گروگان‌های زنده و اجساد اونایی که کشته شدن میتونه به هر حال ازش استفاده بکنه در تبلیغات انتخاباتی که اهداف جنگیش رو متحقق کرده. از اون طرف آقای ترامپ میخواد که مسئله آتش‌بس غزه رو اولا تحکیم بکنه، دوما این رو به یک صلح منطقه‌ای بدل بکنه. به این دلیل شاید به هر حال نخوان با ایران درگیر بشن در این مقطع حداقل. ولی خب همه اینها میتونه برعکس هم تعبیر بشه. یعنی واقعا سخته هم برای جمهوری اسلامی هم برای ناظرین که واقعا بدونن که آیا اسرائیل به زودی حمله خواهد کرد یا نه، ولی به نظر میرسه جمهوری اسلامی فرض رو بر این گذاشته که این جنگ هنوز پایان نیافته به دلیل اینکه برنامه هسته ایران پایان نیافته و خامنه‌ای امروز بر این کاملا تاکید کرد و از این لحاظ هم حمله آمریکا و هم اسرائیل کاملا محتمل هست. ممنونم از شما. کامران متین، استاد روابط بین الملل در دانشگاه ساسکس از برایتون.
کلمبیا به دنبال افزایش تنش‌ها با ترامپ بر سر تعرفه و مبارزه با قاچاق مواد مخدر سفیرش رو از واشنگتن فراخوانده. این تصمیم بعد از اون گرفته شده که ترامپ تهدید کرد تعرفه‌های تجاری علیه کلمبیا رو افزایش میده و کمک‌های مالی به این کشور رو قطع میکنه. ترامپ در عین حال رئیس جمهوری کلمبیا رو هم رهبر باند مواد مخدر خونده بود. اظهار نظری که بوگوتا اون رو توهین‌آمیز توصیف کرده. خبرنگارمون مرضیه حسینی از کنگره آمریکا به ما پیوسته. حالا بعد از ونزوئلا کشور دیگر آمریکای جنوبی هم درگیر شده با رئیس جمهوری آمریکا. چه میدونیم در مورد این تنش بین بوگوتا و واشنگتن؟ تنش بسیار مرتبط هست با همون تنش‌های آمریکا با ونزوئلا. فرداد میدونیم که یکی از بزرگترین عملیات‌های نظامی چند دهه اخیر آمریکا در کارائیب در حال انجام هست. گفته میشه بیش از 10 کشتی جنگی، 10 هواپیمای جنگی و حداقل 10,000 نفر از ارتش دریایی آمریکا در منطقه در حال عملیات هستن. اینها خب هر از چنگایی به این قایق‌ها حمله میکنن و اعلام میکنن که حملاتی بوده برای منهدم کردن قایق‌هایی که حامل مواد مخدر بودن. گویا یکی از این قایق‌هایی که اینها بهش حمله کردن به گفته آقای پترو، یعنی به گفته رئیس جمهور کلمبیا، یک ماهیگیر فقیر کلمبیایی بوده که کشته شده و همین هم باعث شد که اونها انتقاد بکنن، آمریکا و آقای ترامپ رو متهم بکنن به قتل و گویا این اصلا به مزاج آقای ترامپ خوش نیامد، چون که بلافاصله گفتش که آقای پترو رئیس جمهور کلمبیا یک فرد بی‌ادب هست و به خاطر این بی‌ادبیش نه تنها کمک‌های مالی آمریکا به کلمبیا رو قطع میکنه بلکه برای اونها تعرفه هم وضع میکنه. در خصوص کمک‌های مالی مشخصا اشاره آقای ترامپ احتمالاً، چون هنوز معلوم نیست دیگه، برمیگرده به قرارداد و تفاهم‌نامه‌ای که بین آمریکا و کلمبیا از سال 2000 منعقد شده بوده در راستای مبارزه با مواد مخدر. طبق آخرین آمار قبل از اینکه آقای ترامپ روی کار بیاد، این مبلغ سالیانه حدود 400 میلیون دلار بوده که اگرچه بعد از قطع شدن کمک‌های USA تقریبا میگن فقط 100 میلیون ازش باقی مونده. احتمالاً آقای ترامپ قصد داره این کمک رو قطع بکنه. چون به گفته خود آقای ترامپ گفت کلمبیا از ما پول میگیره ولی خودش بزرگترین تولید کننده کوکائین در جهان هست. از طرف دیگه وضع تعرفه هم مشخص نیست چقدر آقای ترامپ میخواد تعرفه وضع بکنه، اما مشخصا تا به حال حداقل 10% تعرفه وجود داره. مسئله‌ای که میتونه به گفته خیلی از مطبوعات فقط یه تنش لفظی نباشه. عملاً میگه استراتژی آمریکا رو در آمریکای جنوبی در واقع به نوعی مسیرش رو عوض میکنه، خصوصا برای کلمبیا که یکی از متحدترین شرکای آمریکا در منطقه آمریکای جنوبی قلمداد میشد. اما میدونیم که تنش آقای ترامپ و آقای پترو سابقه داره. به حدود 9 ماه پیش آقای ترامپ همین که وارد کاخ سفید شد تنش لفظی رو با اون آغاز کرد، اونم سر مهاجرین اجباری بود. آقای ترامپ میخواست که تمام این مهاجرین اجباری رو بخشش رو به کلمبیا ارسال بکنه. آقای پترو نپذیرفت، گفت ما فقط وقتی مهاجرین رو قبول میکنیم که با اونها برخورد انسان دوستانه بشه. همون موقع هم آقای ترامپ تهدید کرده بود به این بحث تعرفه، اما مرحله دوم تنششون اگه یادمون باشه در همون زمان نشست سازمان ملل متحد هست، همین آقای پترو بود که رفت به معترضین در نیویورک ملحق شد و به در واقع سربازان آمریکایی شعار داد که از آقای ترامپ فرمان نپذیرن و همون موقع هم وقتی که رئیس جمهور کلمبیا هنوز در داخل آمریکا بود، وزارت امور خارجه اعلام کرد که ویزای آقای پترو رو قطع کرده. خلاصه این سومین مرحله تنشی هست که بین آقای ترامپ و آقای پترو در حال رخ دادن هست. مشخص نیست که چقدر آقای ترامپ در این بازه زمانی جدی هست، اما به گفته بسیاری حداقل منتقدین آقای ترامپ بر این باور هستند که اساساً کل عملیات نظامی که آمریکا داره در کارائیب انجام میده به گفته بسیاری از حقوقدانها هنوز مبنای حقوقی نداره، چون هیچ اسنادی ارائه نشده. اما از طرف کلی‌تر خیلی هم میگن که آمریکا، یعنی آقای ترامپ، داره استراتژی آمریکا رو تغییر میده. چون در واقع اون مفهوم وابستگی متقابل اقتصادی که در روابط بین‌الملل شناخته شده است رو داره تبدیل میکنه به بردگی یک جانبه و این درخواستی هست که از کشورهای آمریکای جنوبی داره. این حرفی است که منتقدین آقای ترامپ میزنن. باید دید که در روزهای آینده چه اتفاقی رخ خواهد داد، چون هنوز عملاً تعرفه‌ای وضع نشده. ممنونم از تو همکارم مرضیه حسینی از کنگره آمریکا با ما. شایان سمی، کارشناس امنیت ملی از ویرجینیا به ما پیوسته. آقای سمی، به نظر میرسه که یک رویکرد مداخله جویانه، اگر واژه بهتری نتونم پیدا بکنم، آمریکا الان داره در آمریکای لاتین، آمریکای جنوبی، منطقه کارائیب که شاید از زمان ریگان به این ور کم سابقه بوده اگر بی سابق نبوده. آیا اینها تصادفی هست؟ چه موضع آقای ترامپ در مقابل ونزوئلا، چه الان کلمبیا، یا یک رویکرد جدیدی است که الان واشنگتن به این منطقه پیدا کرده؟
با درود خدمت شما جناب فرزاد بسیار گرامی و مردم شریف ایران. ببینید، نه، من فکر نمی کنم که این به صورت اتفاقی پیش آمده باشه. ما اگر بخوایم به یک تاریخ حداقل 10-15 ساله اخیر مراجعه بکنیم، روابط ایالات متحده با کلمبیا در حقیقت یک بدبستانی بوده که هر دو طرف درگیر یک سری روابط بودن. منظورم چیه؟ منظورم اینه که به فرض اون موقع که در سال 2017 آقای ترامپ میخواست سختگیری بیشتری در مورد کلمبیا اعمال بکنه، متوجه شدن که انتخابات ریاست جمهوری در کلمبیا در راه هست که ممکنه طرفای چپگرا برنده بشن و آقای ترامپ مجبور شد که یک گام به عقب برداره. همونجوری که بانو حسینی هم در گزارششون فرمودن، این گزارششون هم در مورد این پذیرش مهاجرین غیرقانونی که ژانویه امسال آقای پترو گفته بود میپذیرم، بعد اومد گفت نمیپذیرم، یک چرخه مریضی رو بین ایشون و آقای ترامپ ایجاد کرد. اینا همه به یک طرف باشه، آقای ترامپ یک علاقمندی خاصی هم داره که بیاد در مورد مقابله با مواد مخدر یک قدرتمندی بیشتری رو از خودش نشون بده. الان هم میبینه که در طی دوران ریاست جمهوری آقای پترو مناطق رشد و پرورش گیاه کوکا که برای تولید کوکائین استفاده میشه خیلی زیاد شده، چیزی حدود 67% افزایش پیدا کرده. همه اینها رو عرض کردم، ولی یه گرفتاری برای آقای ترامپ هنوز وجود داره. اگر خیلی هم بخواد به پترو سختگیری بکنه، بعد سازمان‌های یعنی گنگ‌های تولید مواد مخدر میان در مملکت کلمبیا، نه فقط قدرت رو به دست میگیرن بلکه مراکز مالی رو به دست میگیرن و بعد همون کاری که ترامپ میخواد بکنه برعکس میشه. چرا؟ چون در سال 2024 در ماه ژوئیه 2024 ارتش نیروی دریایی کلمبیا با سایر کشورها همکاری که کردن، کمپینی رو راه انداختن و چیزی حدود 5 میلیارد دلار مواد مخدر غیرقانونی رو ضبط کردن. این برای ترامپ یک دردسر ایجاد میکنه. آقای سمی، در عین حال به نظر میرسه که ریسکی که آقای ترامپ برداشته به خصوص در اقدامات نظامی علیه این گروه‌های تبهکار قاچاق مواد مخدر سوالهای قانونی بسیاری رو به وجود آورده. حتی در اون دوران اوج مبارزه با مواد مخدر، باز هم در دوران رونالد ریگان، معمولا همکاری‌های بوده با دولت‌های محلی. اینطوری نبوده که ارتش آمریکا بره وسط آب‌های آزاد حمله بکنه به قاچاقچیان مواد مخدر. این چقدر چه از نظر قانونی چه از نظر دیپلماتیک به نظرتون میتونه پاشنه آشیل آقای ترامپ بشه در این مبارزه‌اش با مواد مخدر؟ خیلی میتونه براش درد سرساز بشه، برای اینکه ببینید ایشون میتونه بیاد بگه که من دارم سعی میکنم با از بین بردن مواد مخدر مقابله بکنم، ولی وقتی که این حملات متاسفانه به افراد بیگناه مثل اون ماهیگیر یا مثل افراد دیگری که مورد حمله قرار میگیرن ناخواسته، این رو قبول داریم، آقای ترامپ نمیخواد بیاد کسی رو بی خودی برداره بکشه، ولی این هدفگیری ها و این صدمات برای ترامپ بسیار گران تمام خواهد شد. چرا؟ چون کلمبیا الان اگر نیاد با امریکا همکاری بکنه و اونجوری که آقای ترامپ امروز در پیام تروت سوشال خودشون نوشته بودن که کمک‌های مالی رو به کلمبیا قطع خواهد کرد، کلمبیا به سمت کی میره برای دریافت کمک مالی؟ چین برای امریکا میتونه مشکلات بیشتری رو ایجاد کنه. با همه این احوال که باید این رو هم در نظر داشته باشیم که آقای ترامپ در ماه سپتامبر گذشته تایید کرد که کلمبیا لایق دریافت کمک‌های امریکا هست. الان اگر بخواد زیرش بزنه بعد برای وجهه جهانیش خطر آفرین میشه. ممنونم از شما. شایان سمی، کارشناس امنیت ملی از ویرجینیا با ما.
و ممنونم از شما که بیننده برنامه 24 امشب بودید. فرصت کوتاهی داریم تا برای چند لحظه‌ای به اسرائیل بریم. تصاویر زنده داریم از تحویل جسد یکی از گروگان‌ها توسط حماس که گفته میشه متعلق به یکی از 16 گروگان کشته شده است که هنوز در غزه هستند. به یک مؤسسه پزشکی قانونی اسرائیل تحویل داده شده. این یکی از نقاط اختلاف اسرائیل و حماس هست، چون اسرائیل خواهان بازگشت همه اجساد گروگان‌هاش هست. حماس میگه برای یافتن اونها نیاز به امکانات فنی بیشتری داره. ممنونم از همراهیتون. برنامه رو با همین تصاویر زنده از تل آویو نزدیکی پزشکی قانونی به پایان میبریم.